دوستان عزیز درود، خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید. امیدوارم خوب دلتون شاد، دلتون خندون باشه. اولین ویدیو کاناله، میخواستم اولین ویدیو رو جنجالی بذارم از این ویدیوهایی که بریم درگیرشیم با بقیه ولی گفتم که برای خودم دردسر چی نخرم. ویدیوی اولو خیلی قراره ملو شروع کنیم، یکم آرامش، یکم حال خوب، همچنین حالمون هم عوض شه. امروز قراره که به موزیک ویدیوی جدید میا پلیز موزیک ویدیو داده. قراره که با اون موزیک ویدیوی جدید که اگه اشتباه نکنم اسم موزیک استارز یا ستاره هاست، که اصلا نمیدونم تو چه سبکیه، ولی احساس میکنم بیشتر توی سبکایی که خود کوروش هم کار میکنه، متال و راک و ایناست که من خودم خیلی گوش نمیدم و خیلی هم آشناییت ندارم با این سبک موزیک. دیگه بیشتر از وقتتون نمیگیرم. قبل از اینکه بریم سراغ ریاکتمون، لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. این کانال جدیده، به حمایتتون نیاز داره. تموم شده رفت، بریم سراغ ویدیو. بریم سراغ ویدیو. همونجوری که می‌بینیم کانال AE میا که کانال جدیدیه، از پخش این موزیک حدوداً 7 روزه که داره میگذره و 54000 تا هم سابسکرایب داشته. تا الان این کانال اگه موزیک ویدیو بعدی بیاد به احتمال زیاد شاید حتی به 100000 تا هم برسه. تا الان توی 7 روز نزدیک 800000 تا بازدید داشته که فوق‌العاده است. بریم سراغ موزیک ویدیو. چه اولش سورپرایز کرد. چیه این؟ دستشوییه؟ نمیدونم. خب فهمیدیم که زبان انگلیسیه و من انگلیسیم شاید خیلی خوب نباشه. چه کادر قشنگی، کادر بندی سینماتوریه. نمیدونم، فضا رو حالت مریضگونه‌ای کرده. افکت خیلی خوشگلی، حاله خیلی خوشگلی دوره میاه که جذابه. چه اوجی گرفتی ها، چقدر قشنگ، چقدر حرفه‌ای کار کردن. یه استودیوی نوازنده کنارش هست، خود نفر داره موزیک میخونه، روی ادیتش کار شده، روی این حاله ها کار شده، هم موقع فیلم برداری هم در زمان ادیت. یه رنگ و نور خیلی خاصی داره. صدای میا خوبه. البته یه چندین بار خب دیدیم که میا توی استریماش، توی ویدیوهاش میخونه. به خصوص یه ویدیوشون که من خیلی دوست دارم و حالا خیلی راجعش صحبت نمی‌کنیم، خیلی فضای ویدیو نمی‌خوام غمگین کنیم. این چه صحنه بدی رو استاپ کردم. مثلا بگذر. اوه عوض شد. اینجا چیه؟ داشت کسی اینجا کوروشه هم جزو نوازنده هاست. نمیدونم، یه حس و حال خیلی خاصی داریم موزیکه، یه حس و حال خوبی داره. نمیدونم، شاید چون میا پلیزه حال خوبی داره، شاید مثلا کوروش گوشه تصویره حال خوبی داره، ولی نمیدونم، داره خوشم میاد. اون افکتایی که داره، اون گلوهایی که تصویر داره رو، این حاله های قرمزی که روی تصویر ایجاد کرد، تمیز در اومد. کوالیتی کارشون خیلی بالاست، به خصوص توی کومان. از وقتی که استودیوی جدیدم زدن خیلی کوالیتی کارشون رفته بالا، کیفیت دوربینا وحشتناک بالاست. 2-3 جا توی بک استیجشون دیدم که حتی دارن از دوربینای سینمایی استفاده میکنن، یعنی دیگه ظاهرشون ظاهر این دوربینای عادی DSLR و اون دوربینای میرورلسی که شما دست اکثر یوتیوبرها میبینید نیست. این رنگ و نورا رو دوست دارم. چی بود؟ لب ساحل بود. بعد شات‌های خیلی مختلف، جاهای مختلف رفتن فیلم برداری کردن، خیلی زحمت کشیدن. چیه این صحنه؟ داره فرار میکنه. میدونم، انگار ترسیده، یه حالت ترسیه.
بازم میدم واسه قانون کپی رایت، برای اینکه کپی رایت نخوریم. هر ثانیه وسطاش اینجوری یه لحظه موزیک رو استوب بدم برای اینکه کپی رایت نخوریم. امیدوارم که از دستم دلخور نشید. میگم زبانم خوب نیست، نمیفهمم چی میگه، ولی احساس میکنم داره حرفای خوبی میزنه. از اون آهنگاییه که مثلا قفل بشه آدم روش، مثلا فقط گوش بده. اینجا زیرنویسش بود. از زیرنویسش مترجم میشین؟ الان من به فارسی ترجمه کنم خب مسخره میشه. میگه که خب سقوط کردم، محو شدم، چی؟ fading in and out stars come. آها از درون و بیرون محو شدم. no one hurts me now. میگه که هیچ کس الان به آسیب نمیزنه cause no one، به خاطر اینکه هیچ کس اونجا نیست. ستاره بیرون اومد، نگام کرد و اینا. بعد اولش میگه که هلپ، کمک. خیلی‌ام لذت میبرم با اینکه این سبک اینجوری که گیتار بیس و اینجوری بزنن و اینا خیلی باب میلم نیست، ولی نمیدونم داره از این موزیک خوشم میاد. به احتمال زیاد بعد از این ویدیو برم متالیکا گوش بدم. البته نه، متالیکا فرق میکنه ها. متالیکا فکر کنم اونها که اینجوری میزنن ها، بعد اینجوری چیز اسمش یه غلیظی اومده هنم گیتار رو اینجوری میکوبن زمین تو سر و کلش و اینا ها، لاک‌های سیاهو میزنن، خیلی وحشتناک. این قطعا اون سبکی نیست، ذره ملوتر، احساسیه. هم کوروشه. چرا تنهایی کوروش هست که چرا ربطی داشته؟ افکتشو دوست دارم، میدونی این حالت خیلی حس خوبی میده، حس آرامش بخشی میده. البته که من کیفیت ویدیو رو روی بالاترین حالت نداشتم. اوه تا 4K هم داره، ایول. بس ببین مشخصه بس کار حرفه‌ای بوده. ببینم کیفیت فول اچ دی میتونیم ببینیم، تصویر رو میتونیم داشته باشیم، تصویر رو روی اوه حالا بهتر شد. آره حالا بهتر شد کیفیت. دوست دارم این حسی که تصویر رو میده رو دوست دارم. رنگ تصویر رو خیلی دوست دارم. این که شاتی بود که هم اولم دیدیم خورده زمین. خیلی هم موزیک سر در نمیارم، ولی نمیتونم نقصی بگیرم. به عنوان یه شنونده معمولی نمیتونم از موزیکش نقص خاصی بگیرم. از موزیک ویدیوش هم به عنوان یه تدوینگرم نمیتونم نقصی بگیرم، چون که خیلی به موقع کات میخوره و صحنه‌های مختلف میاد. یه جور حس ترسه که احتمال زیاد داره تا یه بخش کمی اشاره میکنه به بیماریایی که خود میا داره از لحاظ روانی و اصطلاحاً حمله‌های عصبی که بهش دست میده و اینا. هم حمله‌های عصبیش، هم میگرن و همه این چیزا داره یه ذره احساس میکنم داره به اونا اشاره میکنه و میگم یه همچین حسی داره القا میده به مخاطب از نظر من. دیدم بابا ولی صداش خوبه. من شاید انتظار نداشتم واقعا انقدر صداش خوب باشه. یعنی اینجا بریم جلوتر. طراحی لباسه و اینجا من احساس میکنم نه احساسی نداره. مثلا میبینی اینجا خب یه کوچولو گیریم داریم که البته خیلی ساده است. احساس میکنم اینا کار خودشونه، نفر خاصی شاید پشت این قضیه نبوده. مثلا اینا چیه؟ یه عقب‌تر بوش یه حالت چه حالت کریستالی داره، سنگیه دیواره، نمیدونم متوجه نمیشم، خیلی تاره. صحنه چرا مثلا تاره، چرا فوکوس نیست؟ نمیدونم، شاید قصد کرد. از قصد بود چون فوکوس شد تصویر. از اون هست که اینجوری گیتار الکتریکو بزنه. چی بود؟ انتظار داشتم ایمانم باشه، چون میدونم که توی صحنه فیلمبرداری ایمان بود ولی ایمانو ندیدیم ها. ایمان تو تصویر بود، ایمانو ندیدیم. ایمان خوراکش بود، گیتار میدادن دستش، ما رو باز میکرد اینجوری هد میزد، جالب میشد. اینجا هم دوست داشتم، این
ریم لایت هایی که رو خود کوروش افتاده بود کجاست؟ بیا عقب‌تر لطفاً. آها مثلا میبینی این گلوها رو، اینا یه افکت های ساده ایه ها، خیلی رنگ نورش رو دوست دارم. مثلا ببینید صحنه خیلی خوبه، این سکانس هایی که اینجوری فیلم برداری شده، پاچه میاد عصبی شد. یا خدا چقدر عصبی شد تصویر. تمام شد. خیلی ممنون. این آخرش هم جذاب بود. چی شد؟ چی شد؟ تمام شد. کوتاه بود 3 دقیقه. 3 دقیقه و 4 ثانیه. خیلی من دوست داشتم. نمیدونم چرا دوست داشتم. یه جو حالت انگیزشی طور داره. سقوط کردم، خوب شدم، چیز شدم. من خیلی بلد نیستم، نمیدونم چی باید میگفتم چون خیلی روی موزیک و اینا تسلط ندارم و خیلی هم بلد نیستم، ولی خیلی قشنگ بود. متن آهنگم کاملا مثل اینکه با خودشون بوده، کوروش و میا، کیمیا روانگر و کوروش زرندوز کار میکس و مسترش رو انجام میداده. آقای جورج لیور یا لیور پروداکشن چیز بود، میگفت آمینوسراتی پروداکشن، آقای جورج لیور. وکالش با کیمیا، گیتار با کوروش زرندوز، بیس با آماندا مولدر و کار درامشو خشایار روانگر. برادر میاد درام میزده. یه لحظه چرا پیداش نمی‌کنم؟ ایناش این آقا یه لحظه بذار یه کاراگاه بازی هم را بندازیم. احساس کنم چند روزیشونو گفتی. این آقا بله موهای فرو نه خودشه خانوادگی تو کاره موزیک و این داستانا. چقدر ریاکت رفتن به این موزیک تا الان. چند تا ویو؟ 32,000 تا. ببینم مال ما چند تا میخوره ها. حالا فکر کن این همه ویدیو رکورد کردیم مثلا میکروفون رکورد نمیشه، مثلا چند OBS کار نکنه. ما هم میخوایم به ترک جدید میا پلیز یا اسم جدیدش میا ریاکشن بریم به نام استارز. موزیک ویدیو هم هست. حواشی آهنگ جدید میا پلیز. واکنش یوتیوبرها به ترک حواشی داشته مگه؟ یعنی چی؟ متال متال به اینا میگن متال. پس نمیدونم موزیک چی اومدم ریاکت. یا ابوالفا سلطان من رو آسیب وای فرش تامنل اینو بذارم. چرا؟ واقعا چرا؟ برش کن آقا، برش کن ما ربطی نداره. خب موزیک تموم شد. ذره ناراحت میشم زیر 20 دقیقه ویدیو باشه، الان 3 دقیقه. واقعا کار تمیزی بود، هم از لحاظ فیلم برداری، هم از لحاظ تدوین کار، صدا و اینا هم که عالی بود دیگه. دمشون هم گرم دیگه. همیشه همه جا ثابت کردن که توی تولید محتوا حداقل آدمایی هستن که کارشون رو بلدن و این فوق العاده است به نظر من. دمشون هم گرم. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خوب شدم ویدیو رو قطع کنم، یه بار دیگه میرم گوشش میدم. خیلی موزیک خفنیه، تا جایی که میشه نشرش بدیم، شیرش کنیم که شنیده بشه. کانال جدید، یه اسم جدید و خب دارن زبان انگلیسی هم کار میکنن. من احساس میکنم که شاید یه برنامه‌های بزرگتری داشته باشن، عین همون برنامه‌هایی که با کومان دارن، چون واقعا سر کومان دارن یه کار خیلی بزرگی انجام میدن. با اون کوالیتی اونقدر خرج کنی سر یه جایی و تو ایران نمونهشو هیچ جا ندیدم و دارن خوب پیش میرن. خیلی کار حرفه‌ای بود. یه موزیک ویدیو تو این سبک نمونه خارجیش چی داشت که این نداشت؟ قبل اینکه من برم یه بار دیگه این موزیک رو از اول ببینم، مرسی که تا انتهای ویدیو من همراه بودی. امیدوارم از دیدن ویدیو لذت کافی رو برده باشی. اگه دوست داشتی لایک و کامنت و سابسکرایب یادت نره. تا ویدیوها و ریاکت های بعدی بدرود زیبا. از اون موزیکاست که آدم میذاره یا حواسش نیست برمیگرده میبینه مثلا 20 بار آهنگ